چهره‌های موسیقی ایران. برنامه از محمود خوشنام. با همکاری ژاله کاظمی. کدامین پیوند این چنین گسست ناپذیر بوده است؟ کدامین پیوند این چنین جاودانه مانده است؟ کدامین راز در این پیوند جادویی نهفته است که به نابترین لحظه ها دست می‌یابد؟ پیوندی که بستر اولی را گهواره پرورش دومی می‌سازد و زلال آهنگین دومی را در رگ‌های اولی جریان می‌دهد. راز جاودانگی این پیوند در چیست؟ پیوندی که به درازای تاریخ است. پیوندی میان دو زیبایی، دو تجرید. پیوند صوت و کلام، پیوند شعر و موسیقی. امشب را به مردی از مردان جامعه موسیقی ایران می‌پردازیم که آفریده‌هایش نشانه‌هایی برجسته از این پیوند دارد. از او و با او سخن خواهیم گفت. شعر و موسیقی به شهادت تاریخ همواره در ارتباطی نزدیک و تنگاتنگ زیستند، ارتباطی که ثمره‌اش آثار درخشان تاریخ موسیقی است. ولی صوت و کلام و در معنای عالی‌تر آن شعر و موسیقی علاوه بر ارتباط سوری با یکدیگر پیوندی عمقی و ماهوی دارند. جوهر سیال موسیقی در شعر جاری است و شعر در تجریدی ترین شکل خود موسیقی است. از یک سو هر واژه صوتی را با خود حمل می کند و سوی دیگر هر صوت درست چون واژه مفهومی را به ذهن می رساند. آگاهی شاعر از مفاهیم صوتی واژه ها و به کارگیری درست آنهاست که ارزش شعر او را به اوج می‌برد و نیز آگاهی آهنگساز از مفاهیم کلامی اصوات است که درخشش موسیقی او را تأمین می‌کند. به کارگیری برخی از واژه‌ها که اونوماتوپه یا خود آوا نام گرفتند و بار صوتی آنها مفاهیمشان را می‌رساند، دقیقاً آگاهی عاطفی شاعران را از پیوند ماهوی صوت و کلام آشکار می‌سازد. در جامعه موسیقی ایران متأسفانه به سبب کمبود آگاهی‌های هنری و به ویژه شعری از یک سو و فقدان دریافت‌های تیزبینانه حسی، ارزش‌های این پیوند ماهوی به دست نیامده است. آهنگسازان در نهایت تنها به تلفیق و ارتباط سوری صوت و کلام می‌اندیشند و نه به پیوند ذاتی و بنیادی آنها.
در نتیجه بیشتر آثار موسیقی که با شعر درآمیخته است شاعرانه در معنای غایی آن نیست. زیباترین نمونه های پیوند ماهوی و بنیادی میان شعر و موسیقی را میتوان در ترانه های بومی پیدا کرد که نه از روی دانش و آگاهی بلکه بر اساس دریافت های حسی و عاطفی جمع روستاییان شکل گرفته است. شعر از موسیقی برخاسته و باز در آن نشسته است. از همین روست که بسیاری از ترانه های بومی به مرز جاودانگی رسیدند. به بیان دیگر، در آنها پیوند ماهوی میان کلام و موسیقی به نابترین لحظه ها دست یافته است. مردی که امشب در برنامه چهره های موسیقی ایران چهره می کند، از اندک آهنگسازانی است که وجود پیوند ماهوی میان شعر و موسیقی را دریافته و آفریده هایش آشکارساز کوشش او در پیروی از دستورالعمل این پیوند است. سمین باغچبان به سال 1304 در تبریز زاده شد. پدرش جبار باغچبان در خانه خود کودکستانی با نام باغچه اطفال بنیاد کرده بود. سمین در همین باغچه چشم به جهان گشود و در جوار کودکان دیگر از روش‌های پرورشی پدر بهره گرفت. سمین 2 ساله بود که همراه خانواده و به سبب مأموریت پدر رهسپار شیراز شد و در آنجا نیز همه لحظات زندگیش در کودکستان پدر گذشت. به سال 1311 خانواده باغچبان به تهران بازگشت و پدر
نخستین مؤسسه آموزش کودکان کرولال را تنها در یک اتاق به وجود آورد. زندگی پدر سرشار از فقر و حادثه بود. در میان مشغله های گونگون او، از شاگرد قنادی گرفته تا روزنامه نگاری، آموزش و پرورش کودکان و به ویژه کودکان کرولال بزرگترین بخش از زندگی او را می ساخت. ولی هیولای فقر هرگز او را از پای در نیاورد و لحظه ای از تلاش‌های انسانیش نکاست. سمین در متن زندگی فقیرانه ولی پرتلاش خانواده دوره آموزش دبستانی خود را می‌گذرانید و به روایت از خود او پدرش با دوچرخه قرازه در سرمای زمستان او و دو خواهرش را از خانه به مدرسه می برد و باز می آورد. سمین موش آزمایشگاه پدر بود. پدر گوشهایش را با موم پر می کرد و او را وامی داشت که بی استفاده از شنوایی حرفهای مخاطبش را دریابد. آزمایش‌های پدر به نتیجه رسید و برای نخستین بار در ایران سمعکی را با نام تلفن گنگ اختراع کرد و آن را به ثبت رسانید. به این گونه سمین در فضای آموزشی و پرورشی پدر از ارتباط طبیعی صوت و کلام آگاهی یافت و دریافت که هر واژه بار صوتی و احساس موزیکال ویژه‌ای دارد و این دو را می توان جانشین یکدیگر ساخت. آزمایش‌های صوتی پدر از یک سو و آشنایی مادر که معلم سرود مدارس بود با موسیقی و تارنوازی از سوی دیگر نقطه عطفی را در زندگی سمین به وجود آورد و راه آینده او را روشن ساخت. سمین به دنیای زیبا و پر رمز و راز اصفات روی آورد. شعر پدر و تار مادر سرودهای کودکانه بسیار به وجود آورد و سمین خواننده سرودها شد و شعر و سرود و موسیقی فضای زندگی کودکی و نوجوانی او را آکنده ساخت. Oh, my God.
با پایان گرفتن آموزش دبستانی زمانی فرا رسید که سمین می توانست همه نیروی خود را در راه دستیابی به هدف پرجذبه خود به کار گیرد. به سال 1317 در هنرستان عالی موسیقی نام نوشت، ولی فقر همچنان بر زندگی او و خانواده‌اش سایه گستر بود. آرزو داشت که به فراگیری پیانو بپردازد، ولی شرط محال نخستین آن بود که پیانویی در خانه داشته باشد. ناگزیر ویولون را برگزید به این نیت که از ویولون مادرش استفاده کند. ولی شرط ناممکن دیگر آن بود که جنس ویولون باید ممتاز باشد. ناگزیر به ساز بادی کر که می توانست آن را از هنرستان به وام بگیرد پناه برد. بعد به کلاس اوبوا رفت، سازهایی که به آنها رغبت نداشت. شاید فقر سمین در نهایت به کمک او آمده باشد، چرا که او را به سوی آهنگسازی گرایش داد. در کلاس آرمونی پرویز محمود نام نوشت و با مقدمات این تمهید پیچیده آهنگسازی آشنا شد. به سال 1321 سمین سال پنجم هنرستان را می‌گذرانید که بر اساس طرح مبادله هنرجو میان ایران و ترکیه همراه با حسین ناصحی به آنکارا سفر کرد. هر دو در اندیشه داشتند که پس از چندی از ترکیه عازم اروپا شوند، ولی نظم و انضباط و شیوه درخشان تدریس در کنسرواتوار آن زمانی آنکارا که حاصل تلاش‌های هیندمیت موسیقیدان آلمانی بود، آنان را به ماندن و بهره گرفتن تشویق کرد. طرح و بررسی مسائل و مشکلات مربوط به موسیقی ترکیه که شباهت‌های بسیار با موسیقی ایران دارد، برای آینده هنری سمین بسیار روشنگر بود. سمین باغچبان در آنکارا با اولین، دختری از همدوره‌های خود ازدواج کرد و به سال 1329 پس از به پایان بردن دوره آهنگسازی به ایران بازگشت. Thank you.
سمین باغچبان پس از بازگشت به ایران به مدت 17 سال در هنرستان عالی موسیقی به عنوان معلم آرمونی به تدریس پرداخت. تنی چند از شاگردان او همینک خود آهنگسازی برجسته شدند. از جمله میتوان از ایرج صحبایی نام برد که پس از پایان گرفتن تحصیلات آکادمیک در حال حاضر نزد اولوی مسیان به مطالعات بیشتر پرداخته است. با گشایش تالار رودکی در سال 1346، باغچبان نیز چون تنی چند از آهنگسازان دیگر به استخدام این سازمان درآمد و تا سال 1350 همه وقت و نیروی خود را در راه آفرینش موسیقی به کار گرفت. باغچبان پس از بنیاد گرفتن گروه کر تهران به مدیریت و سرپرستی همسرش اولین باغچبان به کار روی ترانه‌های بومی پرداخت و تعدادی از آنها را برای آواز جمعی تنظیم کرد. Beauty.
از میان آفریده های گوناگون سمین باغچبان، قطعات بومیوار برای ارکستر، پرستندگان و سپاهیان برای آواز جمعی و ارکستر، که داند که و من عاشقیم بر اساس شعرهایی از فردوسی برای آواز جمعی، ارکستر و تکخوان، متل بر اساس متلهای ایرانی برای آواز جمعی، دو پیانو و سازهای ضربی، درخت سرو بودم و سرود شعله سرنگ یاد شدنی است. در جریان جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی، باغچبان کوشید تا سازهای باستانی ایران را احیا کند و قطعات مناسبی برای آنها بیافریند. موسیقی سمین باغچبان از نیروی تأثیر بسیار برخوردار است و این نیرو را از درون شاعرانه آفرینندش به دست می آورد. متن‌های الهام بخش موسیقی باغچبان و نامگذاری‌های او آشکارا وابستگی شدید عاطفی او را به شعر می‌نمایاند. از یاد نبریم که باغچبان خود نیز شعر می‌گوید و آثار شاعران دیگر به ویژه ناظم حکمت را به فارسی شاعرانه‌ای برگردانده است. وابستگی دو جانبه او به شعر و موسیقی ایران آفریده هایش را از رمانتیزمی انسانی سرشار ساخته است. موسیقی باغچبان نه چون دریا خروشان که چون جویبار زلال و زمزمگر است و از تغزل که درون باغچبان آکنده از آن است جز این نمی خیزد. و این زمزمه آنچنان تأثیر گذار است که نیازی به شدت ندارد و در گوش جان میماند. جاذبه های موسیقی بومی میهن ما تمامی احساس و اندیشه سمین باغچبان را به سوی خود کشیده است. در همه آفریده های او رگه های درخشان موسیقی بومی را میتوان پیدا کرد. موسیقی لطیف، شاعرانه و زمزمگر باغچبان در دنیای خشن، تلخ و پر همهمه ما به راستی غنیمتی کمیاب است. آقای باغچبان، با تشکر از شما برای شرکت در برنامه چهره‌های موسیقی، فکر می‌کنم اولین پرسشی که همونطور که به ذهن من میاد به ذهن هر شنونده
عزیز رادیو خواهد آمد این است که شیوه آهنگ نویسی شما چگونه است؟ یعنی توی این آیا در این ردبندی های مکتبی می گنجه یا اینکه یه شیوه مشخص و اصیلی برای خودتون دارید؟ عرض کنم خانم کاظمی که در مقدمه صحبت می کردند اشاره کردند به طرز فکر من در کار بله. ساختن موسیقی و اشاره کردند که من به نحوی با کلام و موسیقی ارتباط داشتم بله. و من این دو رو یعنی موسیقی بله. و زبان رو بگیم کلام نگیم به طور کلی بله. به طور کلی موسیقی و زبان رو یک پدیده فقط میدونم بله. چرا که هر دو هم زبان و هم موسیقی از صوت و ریتم به وجود میاد بله. ما که در اینجا داریم صحبت میکنیم در واقع بین ما یه مقداری صوت آمیخته با ریتم رد و بدل میشه و موسیقی هم غیر از صوت و ریتم چیزی نیست. هر موسیقی رو که شما بردارید صحیح. چه موسیقی های خیلی گذشته و قدیمی و کلاسیک باشند، چه موسیقی های امروزی باشند و چه از نوع موسیقی الکترونیک امروزی باشند، این دو عنصر رو در خودشون دارن. به هر حال این هستش که صوت هست و ریتم هست بله. یعنی وزن فرض کنید بخواهد دقیقاً. و زبان هم که ما باش تکلم میکنیم و حرف میزنیم عبارت از صوت و ریتم است بله. این بعد از تحصیلات مدرسه‌ای این فکر در من به وجود اومد که در این باره فکر بکنم. شاید هم علتش این بوده که اصولا در خانواده من مسئله صوت به مسئله اختصاصی خانواده من بوده، به خاطر اینکه پدرم معلم کرولال ها بود، میدونید که به کرولال ها سعی میکرد که به وسیله حرکات لب بله در واقع مفهوم صوت رو منتقل بکنه، مفهوم صوت رو اونطوری که از در لب ما منعکس میشه بله. بنابراین من با این چیزها آشنا بودم و شاید همینا انگیزه بوده که اصولا من در من این فکر به وجود اومد که موسیقی خودش یک زبانی هست و غیر از زبان چیزی نیست و صوت هست و ریتم بره. و کسی که میخواد که موسیقی بسازه و اگر این شخص میخواد که موسیقیش در زمینه ملی باشه، یعنی بره. مسئولیتی حس میکنه میهنی که میهنی باشه، مربوط به دوربر خودش، همسایه خودش، برادر و دوست خودش باشه، یعنی مربوط به وطن خودش باشه بره. این موسیقی باز اصالتی داشته باشه و امروز در شرایط امروز که ما زندگی میکنیم از موسیقی های گذشته خودمون هیچ گونه نشانه در دست نداریم بله. یعنی ما نمیدونیم که چند هزار سال قبل از این، حتی چند صد سال قبل از این بله. چه نوع موسیقی در ایران وجود داشته. و اما زبانی که امروز صحبت میکنیم هم یک موسیقی هستش که از گذشته به ما رسیده بله. و ما گذشته زبان رو بهتر از گذشته موسیقی میتونیم که بله بهش دسترسی داریم، به طوری که زبانشناسان ما ده هستن که حتی کتیبه های قدیمی رو میتونن که بخونن بله. وقتی که اون کتیبه ها رو میخونن در واقع یک موسیقی گذشته رو میخونن بله. و اما موسیقی اون دوره رو نمیشه که، چون که به هیچ وجه نوشته نشده که مکتوب نیست و اما من فکر میکنم که خوندن همون سنگ نوشته ها و متنهای قدیمی که مونده و امروز متخصصان میخونن میتونه یه سرنخی از سرنخی از موسیقی باستانی به دست میده، سرنخی از موسیقی گذشته. در جریان جشنهای 2500 سالگرد شاهنشاهی ایران در یک کمیسیونی بودیم و در اونجا مسائل مربوط به این جشن مطرح بود که لباس ها چه باید باشه و سلاح ها چه باید باشه و به طور کلی چیزهایی که در اون جشن مورد استفاده بود، بعد جمله قرار بود که موسیقی هم ساخته بشه، یعنی مثلا موسیقی دوره هخامنشی به شکلی بازنده بشه. چیز نگرانی این بود که هیچ گونه علامتی و نشانه ای از موسیقی اون روزگار در دست نیست که ما از روش بتونیم امروز موسیقی نظیر اون رو بسازیم بله. و در همونجا بود که من این رو پیشنهاد کردم که از موسیقی اون روز چیزهایی باقی مونده بله.
چیزهایی باقی مونده و میشه که از اونها استفاده کرد و چیزهایی موسیقیهایی به وجود آورد که لااقل عطر موسیقی اون موقع رو داشته باشند. نظر شما در واقع معطوف به همون محتوای سنگ نبشته ها بوده دیگه، این اون زبانی که نظر من یکی به اون بود و دیگر این که تمام اون چیزهایی که از اون دوران به یادگار مونده مثل انواع نقشای برجسته‌ای که روی کوه‌ها هست، مثل مجسمه‌ها و مثل معماری‌ها، مثل نقاشی‌ها، همه اینها در واقع موسیقی همون زمان هست. یعنی در ارتباط به هر حال بوده نظر ماهوی با موسیقی اون زمان. یعنی فرض بفهمید که یک حجاری، یک نقش برجسته‌ای که فرض کنید که در تخت جمشید یا اون طرف ها هست، این یا حجاری های تخت جمشید در واقع موسیقی هستش که روی سنگی به وجود اومده. بله. اون باقی مونده برای ما که روی سنگ هست. یک یا معماری خود تخت جمشید، اون ستون ها و اون ریتمی که در فضای معماری هست، این در واقع فرم موسیقی همون زمان هستش که با سنگ و با گچ و آهک و غیر و ذالک به وجود اومده. بله. بنابراین چیز من این بود که اگر ما بتونیم که احساس بکنیم که این سنگ ها، این نقش ها و این نوشته ها هر کدومشون دارای چه ارتباطی با موسیقی اون وقت هستن، چون که اینا هیچ وقت موسیقی با بقیه هنرام همیشه مربوط هست، مسلمه همیشه در ارتباط. بله. اون موقع ما راه پیدا میکنیم به نحوی موسیقی به وجود بیاریم با استفاده نه از خود موسیقی اون موقع که وجود نداره، بلکه با اون آثار هنری دیگری که باقی مونده. بله. اون وقت ما میتونیم چیزی در واقع یه نوع کشف مجدد این موسیقی است از طریق هنرهای دیگه. میتونیم موسیقی به وجود بیاریم که بدون اینکه ادعا بکنیم که این موسیقی موسیقی اون زمان هست، ولی ملهم بل. از موسیقی اون زمان باشه که روی سنگ ها نوشته شده. بل. و همچنین اگر زبان گذشته نوع یعنی شکل ابتدایی زبان امروزمون بدونیم، که البته من نمیدونم، این یه مسئله خیلی سخت است. به هر حال برای من موسیقی و زبان یک پدیده هستند، در اصل یکی بودند. یعنی من اعتقادم این هستش که اون روزگار یک روزگاری بوده که بشر که هنوز به معنی انسانی که امروز ما میشناسیم نبوده و بشر کاملا ابتدایی بوده، در ابتدا نه زبون داشته برای حرف زدن و نه موسیقی داشته. بله. فقط از گلوش صوت و ریتم بیرون میومده، مسلمه. بله. این انسان چیزی غیر از نداشته و اون چیزی که در اول از گلوی انسان خارج شده، از حنجرش خارج شده و صوت و ریتم بوده، بعدن به دو شعبه تقسیم شده و تا مدت ها در تلفیق کامل با هم بله به یک شکل بوده و بعدها کم کم جدا شده و این پدیده یگانه یعنی صوت و ریتم ازش دو شاخه جدا شده. بله. یکی شده زبانی که به امروز رسیده و یکم که موسیقی. بله. بنابراین این من فکر میکنم، البته نظر من نظرم رو نمیخوام به کسی تحمیل بکنم یا اینکه بگم که عقیده من درسته، همین باز اینجوری فکر کنم، من نظر خودم رو دارم مسلمه. میگم. بله. من اعتقاد پیدا کردم که یک آهنگساز، اون آهنگسازی که میخواد در زمینه ملی کار کنه، برای مردم خودش کار کنه، باز با زبون مردمه خودش هم به خوبی آشنا باشه، شعرش رو بشناسه، متنای قدیمیش رو خونده باشه. بله. و به موزیکالیته به موسیقی که در خود زبان نهفته هست آشنایی پیدا بکنه. بله. و این رو در شعرها پیدا بکنه. بله. و این کمک میکنه که موسیقی که به وجود میاره ارتباط داشته باشه با زبان که در واقع اصل اساس ملیته، در واقع اصل اساس ملیت هست و خیلی اهمیت داره به عقیده من. بله. خیلی ممنونم آقای باغچبان. اجازه بدین که پرسش بعدی رو در زمینه شیوه تنظیم آهنگای بومی مطرح کنم، چون بهار شما تو این زمینه خیلی کار کردید و همیشه این بحث مطرح شده که آیا بعضی معتقدن که این تنظیم روی آهنگهای بومی و ترانه‌های بومی مقداری از اصالت و بکارت این ترانه‌ها رو کم میکنه، یعنی اون خامی و بکر بودنشون رو از دست میدند در تنظیم‌هایی که میشه. بعضی دیگه معتقدن نه، به حال به صورت خام چیز خیلی کوتاه، یک نواخت و مونوتونیه و اصلا قابل عرضه کردن نیست. حالا شما اولا قربون طرفدار کدومی که از این نظرات هستین و بعد طبعا نظر دوم، کمان که تنظیم می‌فرمایید،
ولی شیوه تنظیم شما چگونه است که حداقل اصالت واقعا از دست بره در ترانه ها؟ در جوابتون باز عرض بکنم که با نظر اون ادهی که میگویند که وقتی که یک آهنگ محلی، یک ترانه محلی تنظیم میشه، آرمونیزه میشه و مقدار زیادی از اصالت از دست بده، کاملا موافقم. بله. چون که واقعا از دست میده اصالت. یک ترانه محلی که فرض کنید در برازجان خونده میشه، در بوشهر خونده میشه، این به همون شکلی در همون جا در همون ناحیه خونده میشه، شکل اصیلش اون است و این باز حفظ بشه و نگهداری بشه و در جاهای در فضاهای مساعدی هم اجرا بشه و گوش بکنیم. و اما اگر بخوایم که اینا رو به همین شکل نگه داریم و هیچ عملی روش انجام ندیم به خاطر اینکه اصالتش رو از دست میده، اینم صحیح نیست، به خاطر اینکه در برابر از دست دادن اون اصالت بومی و محلیش چیز دیگری به دست میاره، یه زندگی تازهی به دست میاره. بله. و هر حال اون چی که هست نه شیوه قربون، شیوه اینجا من فکر می‌کنم خیلی مؤثر میتونه باشه، شیوه عمل روی ترانه‌های بومی، یعنی شیوه‌ای رو آدم انتخاب بکنه که حداقل اصالت از دست بره، یعنی به هر حال اون موتیو بومی، اون تم بومی، اون حالت‌های بومی همچنان محفوظ بمونه تا حد زیادی. اینطور نیست؟ بله. کمی در تمام شما تنظیم که باعث بله، شیوه‌ای که باعث پیش گرفته بشه. یعنی من خودم در کاری کردم به این نفع عمل کردم رو عرض می‌کنم. نه اینکه هر کسی مختار از هر کاری ما بکنه. این هستش که ترانه محلی ایران رو که یک آهنگسازی بر می‌داره و می‌خواد این رو فرض کنید تنظیم بکنه که در یک سالن کنسرت قابل اجرا بشه، نباید فکر بکنید این ترانه محلی یک ملودی هست که یک ملودی در حد یک ملودی اروپایی فرض بفرمایید که بله. با همون اصول میتونه که آرمونیزه بشه و تنظیم بشه. طبعا نمیشه. بله. اگر در اینجا یک ترانه رو که فرض بفرمایید در دشتی هست، بله، اگه آهنگساز ورداره و فکر بکنه که این یک گام یا تونالیته فرض بفرمایید مینوری هست یا یه مودی هست، مودی هست بله، و نظیر فلان مود اروپایی هست، بنابراین بر همون اساس اینو آرمونیزش بکنیم، تنظیمش بکنیم، این اصالت این ترانه محلی رو از بین میبره. بله. و اما اگر خود این ترانه محلی رو با شخصیت بومیش بشناسه و سعی بکنه که این رو به نحوی تنظیم بکنه، آرمونیزه بکنه که چیز اروپایی پیدا نکنه، بله، بلکه با شناخت ماهیت خود اون آهنگ آرمونی هاش رو پیدا بکنه و بله، پیدا بکنه که به چه نحوی چه فرمی میتونه به این بده، بله، اون وقت نتیجهش غیر از این هستش که یک آهنگساز اینو ورداره و آرمونیزه به معنی این که روش آرمونی دومینان تونیک فلان معنی اروپاییش در واقع مغرب زمینیش. بله. البته اینم که بنده عرض میکنم 100% اصالت بومی یک آهنگ رو چیز نمی کنه، حفظ نمی کنه، یه مقدارش از دست میره و یه دلوقت چیزای دیگه به دست میاره. مثلا؟ بله. مثلا چه چیزی؟ اینی که آهنگ های ترانه های محلی ما مربوط به زندگی های گذشته و نوع زندگی های گذشته ما هستند و امروز ما در شرایط گذشته زندگی نمی کنیم. بله. به هر حال نستش که امروز در تهران خودمون که در شهرهای بزرگ ایران مردم با در شرایط دیگری زندگی می کنند. بله. از تکنولوژی اطلاع دارند، با پیشرفت ها در زمین های گوناگون ارتباط دارند. بله. اصولا از یک زندگی دیگری بهرمند هستند. بله. اینها در یک فضای ده و در یک فضای در فضای زمان های گذشته زندگی نمی کنند که از همون چیزها به همون صورت که اجرا می شد همون لذت رو ببرند. بله. اینها دوست دارند که کارهایی که براشون اجرا می شه یک نبض تازه‌ای داشته باشه، نفس تازه‌ای داشته باشه، به خاطر اینکه در اون شرایطی که این آهنگ به وجود اومده، فرض فلان ترانه در 1000 سال پیش از این یا 500 سال پیش از این در چه شرایطی بوده، امروز که در اون شرایط ما زندگی نمی‌کنیم. بنابراین اگر چیزی از دست میده، اینه به دست میاره که با زندگی و طرز فکر و تمام چیزهایی که امروز در زندگی وجود داره بیشتر تطبیق پیدا می‌کنه. نمیدونم عقیده شما چی باشه. در حال من نظر شما رو می‌خواستم بدونم قربان، در این مورد نظر آخرین پرسش رو من در مورد یه قطعی از شما که گویا قطعه جدیدی هم باشه که ما متأسفانه نداشتیم برای اینکه پخش بکنیم نواری ازش، این شعله سرنگ. نه. خیلی وصفش رو من شنیدم که گویا هم متنش رو و هم موزیکش رو خودتون نوشتین، اگه توضیحی میشه در مورد این قطعه بفرمایید. شعله سرنگ یک سرودی هست در دو قسمت. نه. یعنی برای کودکان و جوانان. بله. که این رو من برای گروه فرح ساختم. بله. گروه فرح رو که میشناسید، یک گروهی بله. از به وجود اومده
به امر اولیا حضرت به وجود اومده و همسر من اولین باغچبان سرپرست و رهبر این گروه هست و این گروه به اصطلاح الان به شکل کور برنامه‌هایی رو آماده می‌کنه، اجرا می‌کنه. از من خواستن که چیزی برای کودکان و نوجوانان بنویسم که در اینجا اجرا می‌کنن. من به نظر اومد که چیزی درباره پرچم ایران بنویسم و شعله سرنگ رو ساختم. البته منظور از شعله یه سرنگ، همون پرچم سرنگ است، منتهی به نحو دیگری مطرحش کردیم. بله. این ابتدا یک سرود کودکانه هست، معذرت میخوام. این سرود کودکانه هستش که قسمت اولش رو کودکان میخونند و قسمت بعدیش سرودی هستش که جوانان میخونند. من بعد از اینکه آهنگ رو ساختم و تموم کردم، البته چند نفر از شعرهایی که میشناختم ازشون خواهش کردم که چیزی بسازند، متنیشون کلام بذارن روش به اصطلاح. بله. و اما بعد فکر کردم که بهترین استش که کلامش رو هم خودم بسازم. بله. به خاطر اینکه مسئله گذاشتن کلام روی موسیقی یه چه سطحی هست. بله. بلکه کلام باست با موسیقی یک نوع ارتباط کاملا درونی هم داشته باشه، حسی داشته باشه. بله. یعنی در واقع اینطوری هم میشه گفتش که باست ترجمه موسیقی باشه تا اندازه، یا اینو میشه گفتش که نوعی ترجمه بشه. بله، ترجمه به زبان بشه در واقع. بله، ترجمه به زبان بشه. ولی ما با حساب ریتم و نمیدونم قالب های موسیقی، اگه بخوایم که روی قالب فکر کنیم و با قالب کلمه بذاریم، ممکن استش که کلامی بسازیم که به خودی خود شاید هم خوب باشه ولی با اون موسیقی، با هوای اون موسیقی تطبیق پیدا نکنه، سازگار نباشه. بله. این بود که اینم خودم درست کردم و اتفاقا موفقم بود. بله. اجرا هم شده قربون این؟ بله، اجرا شد. یک مرتبه در آذر ماه سال 43 اجرا شد و یکی هم که 3-4 ماه پیش از این در تالار رودکی. بله. یکی از قطعاتی بود که گروه فرح اجرا میکرد. اجرا کردم. بله. آخرین کار شما هم بوده دیگه تا این لحظه، کار تمام شده در واقع، چون کار بله ناتمام این... بیدونم که زیاد دارید. بله، این آخرین کاری بود که بنده انجام دادم. گرچه سرود هست، اسمش سرود کودکان و جوان هست، ولی مثل اثر دوستش دارم. بله. بله، میپسندمش. بله، خیلی ممنونم مجددا از اینکه در این برنامه شرکت کردید آقای باغچه‌بان. بنده هم از شما تشکر میکنم. مرسی.
همچنان پیگیرانه جستجوی خود را در پهنه موسیقی ایران ادامه می دهیم و خواهیم دید که چهره های دیگری بر این پهنه نور افشانده اند و راه آینده را برای آیندگان روشن ساخته اند. تنظیم برنامه از منوچهر پور احمد.